دوستان هموطن، سلام بر شما، وقت بخیر. خوش اومدین به سنترال افغانستان. توجهتون را جلب میکنم به تازه ترین و مهمترین خبرهای امروز 8 اکتبر 2024 میلادی برابر با 2 میزان 1403 هجری شمسی. در نخست ما سرخط خبرها. در پای حمله بر قرارگاه طالبان در ولایت پنجشیر و ادعای جبهه مقاومت مبنی بر کشتن 13 عضو این گروه، طالبان تلاشی خانه به خانه را در پنجشیر آغاز و شمار از باشندگان محل را بازداشت کرده است. یاد بوده است سال روز نسل کشی هزارها توسط افغانستانی های مقیم برازیل. معترضان میگویند باید جهان جلوی نسل کشی هزارها را بگیرد. ادامه درگیری ها در لبنان و غزه. یک مقام ایرانی میگوید در صورت حمله اسرائیل سپاه پاسداران از سلاح‌های جدید رونمایی میکند. خبرساز شدن عکس‌های یادگاری نیروهای طالبان با زنان چینایی در حالی که صدای زنان افغانستان عورت اعلام می‌شود، نیروهای این گروه اما پشت به زنان خارجی چسبانده و عکس‌های یادگاری می‌گیرند. از آن هموطن مجدداً خوش آمد میگیم شما رو به سنترال افغانستان. اگر در لایف هستین حتما لایک بزنین. تازه‌ترین جزئیات درگیری‌های لبنان و غزه و قضای ایران را هم خدمت شما تقدیم خواهیم کرد و اگر شما هم دیدگاه و نظر دارین در کامنت ها با ما شریک سازین. خبرها رو ما از برازیل آغاز میکنیم. فعالان افغانستانی مقیم برازیل از سال روز نسل کشی هزارها یاد بود به عمل آورده و بر جلوگیری از تداوم نسل کشی این قوم در افغانستان تاکید کردند. این برنامه به تاریخ 6 اکتبر 2024 میلادی در کشور برازیل و با حضور افغانستانی های مقیم آن کشور برگزار شد. سخنرانان این برنامه با اشاره به حملات مکرر بر هزارها در افغانستان میگوید که نسل کشی این قوم که توسط عبدالرحمن خان آغاز شده بود تا اکنون ادامه دارد و هزارها به دلیل هویت قومیشان در افغانستان هدف قرار میگیرند. آنان از کشورهای جهان و نهادهای حقوق بشری خواست که بر اساس قوانین بین المللی در این زمینه کار کنند، مستندسازی کنند و نسل کشی هزارها را به رسمیت شناخته و در راستای جلوگیری از آن اقدامات عملی را روی دست بگیرد. معترضان میگویند که آنان خاموش ننشسته و تا تحقق عدالت دادخواهی خواهند کرد. قابل ذکر است که فعالان هزاره در سراسر جهان از 18 سپتامبر 2024 میلادی تا 18 اکتبر 2024 را روزهایی تعیین کرده است که اعتراضات در سراسر جهان برگزار شود و برای توقف نسل کشی هزارها دادخواهی صورت بگیرد. تا به حال ده ها برنامه در کشورهای غربی و شرقی برگزار شده است و در روزهای آینده نیز برنامه های برگزار خواهد شد. در پای حمله مرگبار بر یک قرارگاه طالبان در ولایت پنجشیر که طبق ادعای جبهه مقاومت منجر به کشتن 13 عضو طالبان و زخمی شدن 2 تن دیگری نیروهای این گروه شد، طالبان تلاشی خانه به خانه را در قسمت های از پنجشیر آغاز کرده است. منابع مردمی از ولایت پنجشیر میگوید که گروه طالبان 10 نفر را مورد بازجویی قرار داده و تعداد را بازداشت کرده است که برخی رها شده، ولی 5-6 نفر هنوز هم در قید طالبان به سر میبرد. و روز جمعه هفته گذشته بود که جبهه مقاومت ملی ادعا کرد که با حمله بر طالبان در ولایت پنجشیر 15 عضو این گروه را کشته و زخمی کرده است. یعنی حدود 2 نفر زخمی و 13 نفر دیگر کشته شده است. این حمله طبق اعلام جبهه مقاومت ساعت 6:25 دقیقه روز جمعه بالای لوای 4 وزارت دفاع طالبان در راستای محمد بیگ خیل انجام شده بود. اگر نما بیشتر باشندگان این محل توسط طالبان مورد بازجویی قرار گرفته و تعداد نیز بازداشت شدند. منابع میگن که تعدادی از بازداشت شدگان با وساطت متنفذین رها شده است، ولی تعداد هنوز هم در قید طالبان به سر میبرد که مدیر مکتب ملک میرزا شهید و ملک روستای تونخو همچنان در قید طالبان هستند در جمع بازداشت شدگان. و گفته منابع پس از حمله بر قرارگاه طالبان در ولسوالی دره کاملا این ولسوالی در محاصره طالبان در آمده بود. در صورت حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی ایران، ایران از سلاح جدیدش رونمایی خواهد کرد. این مطلب را علی نکزاد نایب رئیس مجلس شورای اسلامی ایران در واکنش به حمله احتمال اسرائیل به کشورش عنوان کرده است. او گفته است که آمادگی های لازم برای دفاع از تاسیسات هسته‌ای و سایر تاسیسات ایران اندیشیده شده است. آقای نکزاد تهدید کرد که در صورت حمله تلافی جویانه اسرائیل، جمهوری اسلامی از سلاح دفاعی جدید خود رونمایی خواهد کرد. این در حالی است که با گفته او در حمله تازه سپاه به اسرائیل نیز از سلاح‌های جدید استفاده شد که توانستن از گنبد آهنین اسرائیل به راحتی عبور کنند. این مقام ایرانی اما وضاحت نداده است که سلاح جدید آن چیست.
مشخص نیست که واقعا جمهوری اسلامی سلاح جدید ساخته است که کسی از آن خبر نداره یا شایعات برای ترساندن اسرائیل استفاده میکنه تا آنها از حمله احتمال انصراف دهد. به باور کارشناسان، ایران و اسرائیل فعلا در تقابل مستقیم قرار گرفته است و تو فعلا در میدان نتانیاهو است که آیا بازی را ادامه میده یا همینجا متوقف بسازد. اگر به گفته کارشناسان اسرائیل حمله کند به ایران، ایران نیز پاسخ متقابل خواهد داد و این را جهان و کشورهای منطقه نمیخواهد. اصلاحی هم با وجود نشر شایعات مبنی بر کشته شدن جنرال قاآنی، یک مقام سپاه اعلام کرد که آقای قاآنی در سلامت کامل به سر میبرد. برخی از رسانه‌های غربی گزارش کرده بود که جنرال قاآنی و هاشم صفی الدین جانشین احتمالی نصرالله در پی حمله هوای ارتش اسرائیل در بیروت کشته شدند. برمیگردیم به خبرهای افغانستان. طالبان صدای زنان افغانستان را عورت می‌داند، اما تصاویری که شما مشاهده می‌کنید نیروهای این گروه با زنان چینایی گرفته است، در حالی که زنان و دختران افغانستان از کار، تحصیل، رفتن به پارک و حتی خرید کردن بدون محرم شرعی ممنوع شده است. اما نیروهای این گروه به خودشان اجازه می‌دهند تا پشت در پشت با زنان خارجی عکس بگیرند، با آنان دست بدهند، در آغوش همدیگر باشند و حتی تفنگ‌هایشان را در اختیارشان قرار بدهند. بر اساس این تصاویری که وایرال شده است و شما هم مشاهده می‌کنید، نیروهای طالبان را با زنان چینایی نشان می‌دهند که در تپه وزیر اکبر خان با آنها عکس‌های یادگاری می‌گیرد و حتی سلاح‌های آمریکایی را در اختیار چینایی‌ها قرار می‌دهند که آنها اکت و ادا کرده و عکس بگیرند. در جای حتی پشت در پشت همدیگر چسبانده و به صورت نمایشی تفنگ را نشانه می‌گیرد. نشر این عکس‌ها در شبکه‌های اجتماعی به سوژه برای شهروندان کشور تبدیل شده است. آنان می‌گویند که در حالی که زنان و دختران افغانستان محکوم به زندانی شدن در خانه‌ها شدند، اما نیروهای طالبان با وجود اعلام این که زنان سوایش عورت است، اما به فکر خوشگذرانی است و با زنان داخلی و خارجی عکس می‌گیرد و شب و روزهای خوش را سپری می‌کنند. طالبان در دشت برچه یک خبرنگار را بازداشت و به جای نامعلوم منتقل کرده است. این خبرنگار مهدی انصاری نام دارد. سازمان حمایت از خبرنگاران افغانستان بازداشت آقای انصاری را نقض آزادی بیان خوانده و خواستار آزادی فوری و بدون قید و شرط او از بند طالبان شده است. خانواده و دوستان آقای انصاری نیز با نشر اعلامیه‌های خواهان آزادی فوری وی شده و گفته است که استخبارات طالبان او را از دشت برچه بازداشت کرده است. دلیل بازداشت این خبرنگار هنوز مشخص نشده است، اما طالبان در این اواخر بازداشت فاران رسانه‌ای را شدت بخشیده است. باز هم سری میزنیم به درگیری‌ها در نوار غزه، لبنان و همچنان حمله حزب الله لبنان در اسرائیل که البته یکی از اهداف مشخص نظامی را هم مورد هدف قرار داده است. در ادامه درگیری‌ها در خاور میانه، حزب الله لبنان اعلام کرد که یک پایگاه اطلاعاتی نظامی اسرائیل را در حومه شهر تلاویو هدف قرار داده است. به گزارش پرس تیوی، این حمله در ساعت پایانی دوشنبه شب 7 اکتبر انجام شده است. حزب الله گفته است که در عملیاتی که نامش را خیبر گذاشته است، پایگاه اطلاعاتی نظامی گلود را که وابسته به واحد 8200 اسرائیل است، مورد حمله مشکی قرار داده که آسیب هم بران وارد کرده است. حزب الله گفته است که این حمله را برای دفاع از غزه انجام داده است. این در حالی است که اسرائیل همزمان با برگزاری یادبود مراسم قربانیان حملات حماس در 7 اکتبر 2023 به جنگ در غزه و لبنان ادامه داد و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر این کشور از عزم خود برای بازگرداندن گروگان‌ها گفت و این که تا به گفته او خونسا شدن هر گونه تهدید علیه اسرائیل و جنگ ادامه خواهد داد و کشورش در جنگ خواهد بود. یک سال پس از حمله 7 اکتبر که در آن 1200 نفر کشته بر جا گذاشت و 251 نفر دیگر را حماس توانستند به عنوان گروگان در غزه ببرد، آقای نتانیاهو قول داده بود که از تکرار چنین حمله جلوگیری کند و گفته بود که نیروهای مسلح اسرائیل در حال تغییر واقعیت امنیت منطقه است. این در حالی است که بر گفته مقام‌های صحی حماس پس از آن حمله حدود 42,000 نفر که اغلب غیر نظامی و شمال زنان و کودکان بودند به دلیل حملات اسرائیل در غزه کشته شدند. همزمان با شروع روز بزرگداشت اسرائیل اعلام کرد که بیش از 190 راکت شلیک شده توسط حزب الله لبنان و پرتاب‌های حوثی‌های یمن و حماس را رهگیری کرده است. درگیری‌ها در داخل لبنان نیز همچنان ادامه داشته و شب گذشته نیز یکی از سخت‌ترین بمباردمان‌های اسرائیل را در قسمت‌های از بیروت و جنوب لبنان شاهد بودیم.
حزب الله نیز بر مواضع اسرائیل حملات سنگین انجام داده، اما ارتش اسرائیل میگوید که تنها یک سربازش کشته شده است. از سوی هم درگیری‌های نفسگیر در غزه همچنان ادامه داشته و حماس میگوید که مواضع ارتش اسرائیل را آورده حمله قرار داده و تلفات نیز بر آن وارد کرده است. اما ارتش اسرائیل میگوید که در این درگیری‌ها تنها یک سرباز 20 ساله‌شان کشته شده و یک نفر دیگر زخم برداشته است. خبر هم از پاکستان داریم که البته آخرین خبر این سرویس خبری ماست. تحریک طالبان پاکستانی یا TTP میگوید که برای احترام به برگزاری همایش قومی پشتونها در ایالت خیبر پختونخوا 5 روز را آتش بس اعلام کرده است. این گروه روز دوشنبه 7 اکتبر در بیانیه افزوده است که در این 5 روز به نیروهای امنیتی پاکستان حمله نمی‌کند. قرار است که همایش قومی پشتونها به ابتکار جنبش تحفظ پشتونها در ایالت خیبر پختونخوا تا 3 روز دیگر آغاز شود. این در حالی است که دولت پاکستان دیروز اعلام کرد که فعالیت تحفظ پشتونها در پاکستان ممنوع است و این گروه در لیست گروه‌های ممنوعه در پاکستان شامل شد. استواجه و همراهتون با سنترال افغانستان جهان سپاس تا درود دیگر بدرود. سنترال افغانستان، صدای مردم افغانستان.